آیا اصلاح اقتصادی اخیر دولت مبنی بر حذف ارز 4200 تومانی اثر تورمیش رو گذاشته یا نه؟ با دکتر علی سعدوندی تحلیلگر اقتصادی در استودیو اکو ایران هستیم تا به این سوال جواب بدیم. آقای دکتر سلام عرض میکنم خدمتتون. به عنوان سوال اول، اینکه دولت و بانک مرکزی برآوردشون اینه که با حذف ارز 4200 تومانی حدود 10% به تورم عمومی اضافه میشه، آیا با واقعیت همخوانی داره؟ سلام عرض میکنم خدمت شما و تشکر میکنم به خاطر فرصتی که در اختیار بنده قرار دادید. ببینید، در مورد اینکه حذف ارز 4200 چه تأثیری بر تورم داره، به این سادگی نمیشه اظهار نظر کرد و قضاوت کرد. واقعیت این هست که نفذ وجود ارز 4200 موجب شده بود که کسری بودجه دولت متاسفانه تشدید بشود. یعنی ارزی رو که دولت در گذشته به نرخ مثلا 4200 میفروخت، یک زمانی با واقعیت‌های اجتماع، با واقعیت‌های اقتصاد، با قیمت‌های موجود در جامعه همخوانی داشت. در سال 1397 به عنوان مثال نرخ ارز بازار آزاد مثلا یه چیزی حدود 4500 4600 بوده، دولت می اومده ارز رو به قیمت 4200 میفروخته. بنابراین همخوانی بین این قیمت ها وجود داشته، اما به تدریج قیمت بازار آزاد و قیمت ارز نیما از قیمت 4200 به تدریج فاصله پیدا کرد. این مسئله باعث شد که کسری بودجه دولت تشدید بشه. اصولا وقتی شما سیاست های تثبیت قیمتی رو دارید، در بسیاری مواقع ناترازی ها و کسری ها تشدید میشه. در این مورد خاص کسری بودجه دولت تشدید شده بود. اینکه ارز 4200 هست و ارز 4200 چه تأثیری بر تورم میگذاره، من باید خدمت شما عرض کنم که تأثیر مستقیم هست و ارز 4200 بسیار محدود خواهد بود. یعنی اینجوری خدمت رو عرض کنم که این هست و ارز 4200 موجب خواهد شد که کسری بودجه دولت کاهش پیدا کنه و حتی میتونه اثر ضد تورمی داشته باشه. اما یک امای بزرگ اینجا هست که باید بهش اشاره کنیم. اما اگر حذف ارز 4200 به صورتی انجام شود که موجب انتظارات تورمی بشه، به دلیل اینکه ما انباشت نقدینگی در کشور داریم، این انباشت نقدینگی به صورت یک سوخت عمل میکنه و موجب تورم میشه. به نظر من در بدترین موقع ممکن ارز 4200 رو حذف کردیم. سال گذشته یعنی سال 1400 در ماه آبان و آذر بنا بود که ارز 4200 حذف بشه. در اون زمان زمزمه های برجام موجب شده بود که نرخ ارز نزولی باشه، انتظارات تورمی رو به کاهش بود. اگر در اون زمان ارز 4200 حذف میشد، آثار تورمیش بسیار محدود بود و همینطور که خدمتون عرض کردم، در میان مدت یعنی در عرض چند ماه، چون بخشی از کسری بودجه دولت پوشیده میشد، حتی می توانست به طور محدود آثار ضد تورمی یا غیر تورمی داشته باشه. در شرایطی ما ارز 4200 حذف کردیم که مردم آگاه هستند که قیمت کالاهای اساسی در بازارهای جهانی به شدت افزایش پیدا کرده. در شرایطی ما ارز 4200 رو حذف کردیم که مجلس محترم در بودجه سال 1401 متاسفانه بودجه رو به شدت انبساطی بست و وقوع تورم در سال 1401 در اقتصاد ایران متاسفانه به قانون تبدیل شد. در شرایطی ما ارز 4200 رو داریم حذف میکنیم که برای اکثر مردم مسئله تورم به یک در واقع بحران و به یک بیماری لاعلاج متاسفانه تبدیل شده. در شرایطی ما داریم ارز 4200 رو حذف میکنیم که ریاست محترم بانک مرکزی کوچکترین تعهدی برای کنترل تورم متأسفانه به جامعه نمیده، یا اگرم به جامعه داده از طرف جامعه شنیده نشده. در شرایطی ما داریم ارز 4200 رو حذف میکنیم که ریاست محترم بانک مرکزی در مقابل ملت پاسخگو نیست، خود را خادم دولت میدونه. بانک مرکزی الان وظیفه خودش میدونه که کسری بودجه دولت رو پولی کنه. ما در این شرایط وقتی شما ارز 4200 رو حذف میکنید، ارز 4200 تنها جرقه‌ای خواهد بود که بر انتظارات منظورم حذف ارز 4200 تنها جرقه‌ای خواهد بود که بر انتظارات تورمی خواهد افزود. درسته. بعد آقای دکتر، این تصمیم مشخصا در کاهش کسری بودجه تأثیری میذاره؟
ببینید کسری، هر وقت ما کسریمون افزایش پیدا کنه تورممون افزایش پیدا میکنه، دقت میفرمایید؟ بله مسئله اینجاست که حذف ارز 4200 به عبارتی موجب خواهد شد که ارزی رو که دولت در گذشته به نرخ 4200 میفروخته امروز مثلا به نرخ 23 تومن بفروشه، که اگر دست من بنده بود قطعا به نرخ بالاتر هم میفروختم، یعنی بازار رو تک نرخی میکردم، با نرخ بالاتر ارز رو به فروش میرساندم. حالا اینکه ما ارز حاصل از فروش ثروت رو به در بازار بریزیم یک آثار منفی بلند مدت داره که به بیماری هلندی منجر میشه، ولی در شرایط فعلی که متاسفانه کسری بودجه دولت داره پولی میشه و کسری بودجه دولت رو به فزونی هست و انتظارات تورمی رو به فزونی هست و رشد پایه پولی متاسفانه افزایش پیدا کرده، به باور بنده ما هیچ راه دیگری نداشتیم به جز اینکه ارز 4200 رو حذف کنیم و همین مسیر رو برویم. ای کاش 6 ماه پیش این مهم انجام میشد، که متاسفانه در اون زمان بسیاری از سیاستگذاران، بسیاری از ارباب مطبوعات و بسیاری از اقتصاددانان متاسفانه در اون زمان مخالفت کردند با حذف ارز 4200. پس بنابراین من واقعا فکر میکنم که در واقع این تصمیماتی که حداقل در مورد ارز 4200 در طی 6 ماه گذشته گرفته شد که به تعویق بیفته حذف ارز 4200، متاسفانه تصمیمات برآمده از جامعه بود، تصمیماتی بود که جامعه اتفاقا بیشتر تمایل داشت که حذف ارز 4200 به تعویق بیفته، و هر روزی که حذف ارز 4200 به تعویق افتاد در طی 4 سال گذشته ما بزرگترین فرصت‌های اصلاح اقتصادی و بزرگترین فرصت‌های اشتغالزایی و رشد اقتصادی رو متأسفانه از دست دادیم. درسته، بسیار عالی. آقای دکتر، تورم ماهانه اردیبهشت 3.5% بوده که گروه‌های اصلی هم سهم زیادی توی اون داشتن. آیا تورم حذف ارز 4 قلم کالای اساسی اثرش رو در تورم اردیبهشت گذاشته، یا اینکه ما این اثر رو قراره که در خرداد و تیر تازه ببینیم؟ ببینید من عرض کردم خدمتتون اثر، ببینید حالا مثلا برفرض ما 4 قلم کالا رو که در بودجه خانوار مثلا شاید یه چیزی حدود 10% یا کمتر از 10% نقش داره، اینها رو مثلا قیمتش حتی 2 برابر بشه، 2.5 برابر بشه، این چون در واقع بودجه خانوار همیشه ما یک در واقع قید بودجه داریم، بنابراین نمیتونه تأثیر خیلی جدی بر تورم بگذاره. اگر ما شرایط رو به صورت آزمایشگاهی ببینیم، واقعیتی که الان اتفاق افتاده این هست که مردم ما ناامید شدند از کنترل تورم. واقعیتی که الان اتفاق افتاده این هست که متاسفانه دولت و مجلس در واقع تصویب بودجه متاسفانه رفتن به سمت بودجه انبساطی و مردم آگاه هستند از این قضیه. وقتی این اتفاق ها میفته، وقتی حاکمیت، وقتی دولت هیچ گونه تعهدی به جامعه نمیده که تورم رو کنترل بکنه، و حتی اگر تعهد هم میداد معلوم نبود جامعه بپذیره. حالا چرا؟ برای اینکه ریاست قبلی بانک مرکزی هدف گذاری تورمی، نرخ تورمی 22% رو اعلام کرد و ما دیدیم که این نرخ 22% محقق نشد و ما به نرخ‌های بسیار بالاتری متاسفانه در عمل رسیدیم. منظور بنده این هست که حتی تعهد دادن دولت و بانک مرکزی و حاکمیت در کنترل تورم هم حالا معلوم نیست خیلی تأثیر بگذارد، ولی به نظر من حتما باید به اون سمت حرکت می‌کردیم. وقتی به اون سمت حرکت نکردیم، وقتی ناترازی‌ها در حال تشدیده، وقتی شرایط اقتصاد کلان بی‌ثبات هست، ممکنه بسیاری از مردم تصور کنند که دلیل به وجود آمدن موج گرانی حذف ارز 4200 است، در حالی که واقعیت این است که حذف ارز 4200 فقط مستمسکی بوده که انتظارات تورمی رو تشدید کرده. پس من اگر بخوام نتیجه گیری کنم، ارز 4200 حتما باید حذف میشد، ولی باید مقدمات این کار فراهم میشد که مطلقا فراهم نشد متاسفانه. پس به طور کلی شما دفاع میکنید از تصمیم دولت؟ من توضیح دادم خدمتتون، بنده از حذف ارز 4200 دفاع میکنم، ولی از نحوه عمل کرد در این مدت مطلقا دفاع نمی کنه. متوجه. ما این که بیایم بودجه انبساطی ببندیم بعد از ارز 4200 حذف کنیم، این واقعا اصلا آبروی همین سیاست رو هم میبره. آثار مثبتی هم که میتونست این سیاست داشته باشه متاسفانه خونسا میکنه. دقت میفرمایید؟ بله. حتی ما در سیاست جبرانی، ما 6 ماه پیش قرار بوده به همه مردم مثلا 250 هزار تومان پرداخت کنیم، این تبدیل به این شده که 10% رو حذف کنیم،
که از این 10% یه چیزی حدود شاید 7-8% اعتراض کردن به این قضیه. این باعث شده که ما یارانه 400 تومانی داشته باشیم، یارانه 300 تومانی داشته باشیم، تبعیض در یارانه در واقع به وجود بیاریم. ببینید اینها همه در مغایرت با تجربه گذشته خود ما قرار داره. اینکه در مغایرت با علم اقتصاد، با آموزه‌های علم اقتصاد قرار داره که هیچ شکی درش نیست. در مغایرت با تجربه هدفمندی یارانه‌ها و پرداخت یارانه نقدی مستقیم در زمان دولت مهرورزی قرار داره. اگر این دولت، بخش قاطبه وزرای این دولت از دولت مهرورزی میان، چرا در این مورد خاص متاسفانه با سوء تدبیر عمل شده؟ من از حذف ارز 4200 حمایت میکنم. من منتقد جدی نحوه پیاده سازی این سیاست هستم. آقای دکتر، فرمودید این باید با یه مقدماتی انجام میشد. یه مقداری بیشتر راجع به این مقدمات توضیح میدید؟ عرض کردم خدمتتون. ببینید مسئله مهم اینجا هست که شما هر سیاستی رو که موجب افزایش، موجب اشتعال یا انفجار انتظارات تورمی بشه، در شرایط فعلی هر سیاستی که داشته باشید مخرب هست. این به این معنی نیست که من طرفدار ارز 4200 هستم. صحبت بنده این هست که شما میخواد یک سیاستی رو اجرا کنید، باید مقدمات رو در نظر بگیرید. شما اگر قرار هست مثلا رانندگی کنید، خب باید این ماشین شما بنزین داشته باشه، باید شیشه ماشین شما تمیز باشه. ببینید نکته ای که مثلا تمیز کردن شیشه کار چندان مشکلی نیست، ولی یک وقتایی میبینید که حادثه به بار میاره. دقت میفرمایید؟ باید مقدمات آماده میشد. مقدمات هم به این صورت بود، یعنی اگر مثلا آبان سال گذشته این قضیه انجام میشد، هیچون از این مشکلات رو نداشت. همون طرح آبان و آذار سال گذشته نسبت به این طرحی که الان داره اجرا میشه، نکات منفی و نقاط ضعفش بسیار بسیار کمتر بود. الان ببینید طرحی که انجام شده در شرایط تورمی انجام شد، در شرایط ناامیدی از اجرای برجام انجام شد، در شرایطی که نرخ ارز سعودی بود انجام شد. دقت میفرمایید؟ یعنی دو تا عامل با هم دیگه تاثیر گذاشته که در واقع انتظارات تورمی تشدید بشه، هم افزایش نرخ ارز، هم افزایش قیمت کالاهای اساسی. البته افزایش قیمت کالاهای اساسی به خودی خود انتظارات تورمی رو تشدید نمیکنه، منتها چون ما تدبیر نمی کنیم تا وقتی که دیر بشه، جامعه به درستی به این نتیجه رسیده که هر زمانی که دولت تصمیم به یک نوع جراحی اقتصادی گرفته، لاجرم با کسری جدی بودجه مواجه بوده، لاجرم با مشکلات جدی مواجه بوده و این فاجعه شده برای کشور ما. دولت ما سالیان سال هست، 50 سال هست ما نرخ ارز رو کنترل کردیم. هر زمانی که نرخ ارز در بازار بالا رفته، واقعیت این بوده که دولت نمیخواسته نرخ ارز رو بالا ببره. دولت برنامه‌ای برای بازار ارز نداشته. برنامه دولت در بازار ارز در 50 سال گذشته این بوده که قیمت رو تثبیت کنه تا زمانی که ذخایر ارزی به اتمام برسد و بعد خود به خود بازار واکنش نشون میداده. 50 سال این سیاست ادامه پیدا کرده. هر زمان قیمت ارز افزایش پیدا کرده، مردم به درستی تحلیلشون این بوده که لاجرم منابع ارزی دولت ته کشیده. دقت بفرمایید در مورد این مسائل یارانه ها متاسفانه همین قضیه صادقه. دولت زمانی که میتوانست این کارو بکنه که قیمت آذوقه در دنیا بسیار کمتر بود، قیمت کالای اساسی هم بسیار کمتر بود، این کارو انجام نداد. زمانی انجام داد که به دلیل وقوع جنگ اوکراین و به دلیل سیاست های انبساطی پولی در سراسر دنیا، قیمت کامادیتیز و به خصوص قیمت مواد غذایی به شدت افزایش پیدا کرده بود. خب در این شرایط خاص وقتی ما این سیاست رو اجرا میکنیم، لاجرم کسانی که مخالف این سیاست هستند تصور میکنند که در واقع نکاتی که داشتن نکات درستی بوده. خیر، نکات درستی نبوده. سیاست حذف ارز 4200 به نفع اقتصاد ایران هست، به نفع اقشار محروم جامعه هست، اما به شرطی که به درستی اجرا بشود. سپاسگزارم. بسیار عالی، خیلی ممنونم از حضورتون آقای دکتر.